کلم صرفاً واسه سالاد نیست، میتونه یه غذای کامل بشه. با اکوکوک همراه باشید. 750 گرم کلم رو از وسط برش بدید و با تیغه غذاساز کمی خرد کنید. داخل قابلمه بریزید و به همراه 1 لیتر آب اجازه بدید 10 دقیقه بجوشه. دو عدد پیاز رو خرد کنید. داخل کمی روغن تفت بدید. دو حبه سیر رنده شده اضافه و تفت بدید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. کلم‌های پخته شده، پیاز تفت داده شده، دو عدد تخم مرغ، 1 قاشق چایخوری نمک و نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه و پودر آبیشن، 1/4 پیمانه آرد با هم مخلوط کنید. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. از مواد بردارید و به این صورت گرد کنید. داخل روغن 2 طرفش رو برشته کنید. نصف پیمانه ماست، 2 حبه سیر رنده شده، 1/4 قاشق چایخوری نمک، نصف آب لیمو ترش، مقداری گشنیز خرد شده یا گشنیز خشک. با هم مخلوط کنید و کنار کتلت ها سرو کنید. فوق‌العاده مقویه، طعم متفاوت و لذیذی هم داره. نوش جان. اگه فکر میکنی ممکنه دوستت هم از این آموزش خوشش بیاد، پس حتما براش بفرست تا اون هم ببینه و استفاده کنه.